الو؟ من به قولم عمل کردم رحیم. چطور؟ با اسکندر حرف زدم که دیگه به هم زنگ نزنه و ارتباطشو قطع کنه. ممنونم. شماره اونو از گوشیم پاک کردم و اونم شماره منو از گوشیش پاک میکنه. هنوزم از دستم عصبانی. نمیدونم جانم. نمیتونم ناراحتی تو تحمل کنم رحیم. لطفاً از دستم ناراحت نباش. امشب با هم میریم و شامو بیرون میخوریم. زود برمیگردم. آماده باش. باشه. منتظر میمونم. فعلا. خداحافظ.